اومدی رو به خدا نشستم، گفتم پس از توی خدا من اونو میپرستم، دیگه نرو پیشم بمون، دیگه نشو نامهربون. گمون میکردم بعد از این باید تک و تنها باشم، در حضرت ندیدنی مثل دیوونه ها باشم. وقتی شنیدم اومدی خونه تکونی کردم، واسه دل دیوونه ام شیرین زبونی کردم. بابا به این صدا اومدی رو به خدا نشستم، گفتم پس از توی خدا من اونو میپرستم. مرسی نرو پیشم بمون، دیگه نشو نامهربون. شما بذار من یه مقدار خصوصی با شما صحبت کنم. ببخشید شما چند سالتونه؟ الو. اوه شما همون خانم. من دوباره بله شما همون خانم بود که چند هفته پیش اومدین خوندین و خیلی هم قشنگ خوندین. ببین هنوزم صداتون قشنگه. با اینکه این همه وقت از عمرتون گذشته، اصلا 2 هفته گذشته از عمرتون دیگه، 2 هفته. ولی میتونم یه خواهش کنم یه آهنگ این تلفنتون رو یه خورده اگه بیق نمی‌کنه خیلی خوب بود. ببینید یه آهنگی هست به اسم که میگه که از خونمون کوچمون یه راه باریکیه، وقتی میخوام برم خونه ظلمت و تاریکیه. اینو بلدین؟ نه خیر. به صداتون خیلی میاد. بله من میتونم یه آهنگی خواهش کنم یه آهنگی بخونیم برامون؟ بله بخونیم از هر کی دوست دارید. متشکرم. توتی جون میخوام برات قصه بگم، قصه از این دل پر قصه بگم. منم مثل تو به دامی اسیرم، تو باغ آرزو دارم میمیرم. توتی جون نمیری الهی، دوباره بر بگیری الهی. توتی جون من تو رو آزاد میکنم، دل غمگین تو رو شاد میکنم. پر بزن